صدق الله العلی العظیم. صدق الله العلی العظیم. یا خودم تبریک میگم دخترم. امروز تونستی جز 30 قرآن رو تمام کنی. مرحبا. همش از لطف شماست حاج آقا. نه دخترم، خودت تلاش کردی بابا. کاری نکردم که، فقط میخواستم آرزوی برادرم رو برآورده کنم. راستشونم خیلی دوست داره برای قرآن وقت بذاره، ولی به خاطر مسئولیت‌های خونه همه چی رو گذاشته کنار. بله دخترم، راست میگیم. مسئولیت‌های خونه آدم رو دل مرده میکنه. راستش حاج آقا خیلی دلش میخواست درس بخونه، ولی نتونست. به من و برادرامم گفت هر قدر دلتون میخواد درس بخونید. وقتی ببینه من دارم قرآن میخونم از خوشحالی بال در میاره. خب این یه صدقه جاری است دخترم. انشالله بیشترین ثوابش هم برای شماست. این چند وقت زحمت کشیدید، دیگه تو خونه استراحت کنید. استراحت؟ نه دخترم، نمیتونم تو خونه بشینم. چند وقتی رو کار داشتم. حالا یه خونه دیگر رو پیدا میکنم. با یکی حرف زدم، نزدیکه. انشالله دعا کن بشه، خدا خودش وسیله سازه بابا. ولی حاج آقا چرا همونجا که زندگی میکنید همون طرفا درس نمیدید؟ انقدر مسیر طولانی برای سلامتیتون خوب نیست. نه دخترم، تو محله ما مردم انقدر گرفتاری دارن که برای قرآن هزینه نمی کنن. پولشون ندارن بابا، پول ندارن بدن. دستشون تنگه. ای وای ببخشید حاج آقا، من نمیدونستم. برادرامم که بیان باشون صحبت میکنم، حتما یه کاری براتون انجام میدم. انشالله انشالله. سلام علیکم. علیکم السلام. استاد، از دست یه شاگرد سر به هوا راحت شدیم. یکی دیگه حاضره. متوجه نشدم. نمیخواد دنبال یه خونه دیگه باشیم. منم میخوام ازتون قرآن یاد بگیرم. پدرمون قاری خوش صدایی بود، میدونستین؟ خیره. بفرمایید که دوست دارید به من درس یاد بدید. ولی داداش شما صبح ساعت 9 میری و شب دیر وقت برمیگردی. کی میخوای بخونی؟ بحث دینه. نیم ساعت دست از دنیا میکشم. ماشاءالله، آفرین. ولی پسرم، من این موقع میتونم بیام. استاد قول میدم زودتر از شما اینجا باشم. زنده باشی. ماشاءالله. من برم چایی بیارم. شیرنی هم کنارش بیار. امروز بسم الله میگیم. برو دخترم، برو. ممنونم پسرم، بیا اینجا. ماشاءالله، خدا حفظت کنه. ماشاءالله. راضیه؟ ها، چی داری میپزی؟ بریونی، سوپ، سالادم میذارم کنارش. ای واه، مهمون داری؟ آره، دوست پدرم داره میاد. یکم به همسایه هم بده خب. این همه همسایه باید به همه غذا بدم؟ نه خیر، دارم خودمو میگم. باشه بابا، برات میارم. الان کار دارم، وگرنه میگم ترلان کار نمیکنه، نمیذاره منم کار کنم. بفرما. حالا آخه تو این آفتاب کی داره این لباسا رو جمع میکنه؟ مامانم هم که همه این لباسا رو با هم میشوره. حالت چطوره ترلان؟ این خاله باید هوا تو داشته باشه. تو این آفتاب فرستادتت پشت بوم؟ صورتت قرمز شده. یعنی چی حاله چطوره ترلان؟ من تا حالا باهات حال احوال کردم؟ بعدم تو فکر زنت باش. اینقدر کنار گاز وایستاده این زرچوب زرد شده. چرا یهو جوش میاری؟ من فقط حالتو پرسیدم. خب همون، منم دارم حال زندگی خودتو میگم.
بعدش هم دیگه نبینم اینطوری صدام کنی یا مرتی که نی قلیون. ترلان برای چی اینقدر داد میزنی آخه؟ چند بار بگم دختر نباید صداشو ببره بالا. داد نمیزدم که داشتم به این همسایه آقا شکور یه چیزی یاد میدادم. ای وای خدا، بیا پایین یکی بشنوه چی میگه آخه. باشه آقا شکور، برای امروزت کافیه. با این آقای شکور باید همینطوری حرف زد. از این به بعد قبل حال احوال 100 بار فکر میکنه. راستشو بخوای تو هم خیلی بدجنسی ها. وا بدجنس چرا؟ اینجور آدم ها رو خیلی بهتر از خودشون میشناسم. دخترون خیلی پول داره ها. پولشو میخوام چی کار؟ 1000 تا دختر هستن که بشن منشیش. اسم من ترلان فیروز بیگ است. فقط به دلم گوش میدم. خب حالا چی کار کنیم؟ بریم یه چیزی بخوریم؟ باز میخوای بری اون مغازه؟ بری نه بریم. آخه بیا بریم دیگه. هیچی نمیشه. بیا. خدا رو شکر از خونه پول آوردی. آره فقط همینقدر پول داشتم. میشه کل چیزی گرفت. یعنی چی ترلان؟ فکر کردی ازت پول میگیرم؟ مثلا ما بچگی با هم همبازی بودیم. خب که چی؟ فکر کردی الانم اومدم باهات بازی کنم؟ نه بابا منظورم این نبود. ببین کاری ندارم منظور چیه، منظور منو گوش کن. حالا که دلت میخواد مغازه باباتو مفت حراج کنی، اینو بر میدارم، اینم تو بردار رازی. آره مشکل نیست، بردار هیچ مشکلی نداره. ولی داری میری ببین میخوام یه چیزی بهت بگم. مادرم دنبال زن میگرده برام، اگه بخوای. تو دیوونه شدی؟ به خاطر یه دونه پفک داری از من خواستگاری میکنی؟ نمیدونم به خاطر این همه پر بودنت یه چک بزنم تو اون صورتت یا مغازه رو سرت خراب کنم. قیافتو دیدی؟ آخه فکر کردی کی هستی نشستی تا شاهزاده بیاد دنبالت بگیرته؟ شاهزاده چرا؟ خود شاه میاد، خود شاه. اون وقت دماغای امثال تو هم میسوزه. بیا بریم رازی. از خود راضی؟ نمیشه. فرصت خوبی بود ترلان. با زبون خودش خواستگاری کرد. تک به سره. عشق میکنی عشق. برو بابا، آخه وقتی قیافه نداره عشق به چه دردی میخوره؟ هیچ کس همه چی تموم نیست. چرا نباشه؟ من پیدا میکنم. هم قیافه خوب، هم پول، با هر کیم که دوست دارم. آهان پس ازدواج عاشقانه میخوای؟ نه از این خیالم ندارم. فعلا وقت بازی و شیطونیمه. آخه شاهزاده ها و پادشاه ها که خونه فقیران نمیان. با ببینم چی داری میگی؟ مگه اون فیلم رو ندیدی که یه دختر فقیر ملکه میشه؟ اون فیلم ترلان. خب که چی؟ اصلا باشه. قرار بعدیمون وقتی ملکه شدم خوبه؟ چی؟ آره دیگه. تو هنوز ترلان خانمو نشناختی. هر چی رو بخوام اراده کنم هیچی جلو دارم نمیشه.